سلام علیکم دوستان عزیز، امیدوار هستم جور و صحتمند باشین. عزیزان دل، یک چند دقیقه پیش سازمان برای من اول داد که حریفم فاید نمیخوایم برای من بکنم، نمیفهم چی مشکل براش پیش آمده. یه واقعیت من بسیار جگرخون هستم و برای من یک بسیار حریف دیگر پیشنهاد کردن. یک حریف دیگر که برای من پیشنهاد کردن نامش از یادم رفته، نوبورد داره و بدون باق، از روسیه هستم. دیگه دعا بکنیم بخیر که ویزه ازی گرفته شد و با فاید بیا فاید بکنیم. یه زحمت زیاد کشیدیم عزیزان دل، در 4 ماه در قرنطین، در وقت می آخر یاری فاید نکرد. من چیزی به گفتن ندارم، واقعیت بسیار زحمت کشیدم و در فاید هستم که دعا بکنیم بخیر هم یاری دیگه که برای من روان کردیم فاید کمپون بکنه، فاید اوکی بکنه و ویزهش هم گرفته شد که برای شما یک شوی خوب، برای شما یک فاید خوب بکنیم انشالله. از دعایتون فراموش نکنید. خواستم میرم بودن همراهتون شریک بسازم. نگریم مسابقه قبول نچی حریف دیگه در وعده آخر پای خود از مسابقه کشید.